جنگم شروع شده. یادم هست که هواپیماهای عراقی رو من اولین اومد خلبانم دیدم. بیرون اومدم دیدم خیلی از نزدیک رفت. اون هواپیماهای خیلی عقب مانده بود که اومد فرودگاه اینور اونور رو بزنه، نیروگاه میخواست بزنه. من اومدم بیرون خلبانو میدونی. اون روزا دوران خیلی سختی بود برای ما، یعنی شبان روز من کار میکردم و بعضی موقع خطرناک بود ولی یعنی میومد میزد. یکی از پستایی که تازه راه اندازی شده بود و زد خراب کرد و من یکی از کسایی بودم که در عرض یه هفته بخش یعنی تقسیم بندی شده بود، بخش بزرگیش رو راه اندازی کرد. فکر سیستمی کردن اون دوران هم شروع شده بود برای من واقعا، چون اون آرمان‌هایی که من قبل از انقلاب داشتم یکی هم محیط کارم بود. ولی بعد از اون که به سازندگی رسیدیم مدیریت درست رو به کار بردم. یکی از اینا بود که تجهیزات تخریب میشد، منفجر میشد و شبانه روز یه هفته کار میکردم، بعد تشویق میکردن همه رو. توی جلسات من گفتم که این چه نوع کاریه که شما یه چیزی تخریب میشه بعد میاید پاداشم میدید بهش؟ این اشکال مدیریتی هست. گفتم بایستی اینا طبق کاتالوگ ها به زمان خودش بایستی برنامه ریزی بشه. به زمان خودش روغن چجوری ماشین عوض میشه همون زمان، ما نبایستی بذاریم وقت بگذره. گفتن خب شروع کن. گفتم یه کسی میخوام کار بکنه کنار من. یه خانمی بود اون موقع مهندسی بود، ایشون رو معرفی کردن، منم رئیس تعمیرات. گفتم با ایشون کار کنید. ایشون اومد کارم رو برشون توضیح دادم. گفتم تمام کاتالوگ تجهیزات رو من میخوام ترجمه بشه، بخش مینتیننسش نگهداریش باید ترجمه بشه. حالا میگم چرا این حرفا رو میزنم، چون نیاز هست. بله. گفتم اینا رو باید ترجمه بکنی، بعد ابزار مخصوصش هم بنویسی. چه مدت باید کار کنیم، روزانه چه کار کنیم، هفته چه کار کنیم، ماه چه کار کنیم، سال چه کار کنیم، 10 سال چه کار کنیم. اینا رو باید در بیار. بعد اون خانمه هفته یش آورد، جلسات داشتیم با هم. من دیدم چه نظم و ترتیبی داره، چقدر دقیق کار شده. هرچی من خواستم ترجمه، زبان خیلی خوبی داره، آگاهی خیلی خوبی داره. ما دیگه گفتیم تمامه دیگه. ایشون هست که میتونه با من زندگی بکنه. گفتم تصویراشم میخوام، یعنی همون چیزی که از هنر داشتم. گفتم کدوم قطعه باید اونجا تصویرشو باید بیاره بچسبونه. یه چیز بومی در آوردیم، دفترچه خیلی زیبا بود. یعنی اینو باز میکردیم میگفتیم این هفته باید ما هر روز بر همه باید برنامه بنویسیم. فردا صبح کدوم ماشین میره، چقدر تجهیزات میبره، همه چی مشخصه. شروع شد این برنامه رفتن پیش. ما اون موقع حالا موفقیت آمیز خیلی خوبی بود و در این حال برای ما موفقیت آمیز بود. ما پیشنهادمون رو دادیم و قبول شد و ایشون همسر من هست و یه واقعا یه زن باسواد، مدیر. حدود 1 سال هست که تنها زن معاون شرکت هست. برنامه بودجه و برنامه ریزی و بودجه هست. من خیلی خوشحالم براش، افتخارم میکنم با سوادیش، شعورش.
متاسفانه 2 سال بود، 2 سال قبل بود که مریض شد. زندگی من به هم ریخت. خدا رو شکر میکنم که خوب شده، حالا معالجه میشه. حیفه واقعا. نه اینجا همسر من هست، ولی با سواد است، با شعور است، با ایمان هست. بعضی موقع میگفتم یه صفحه رو تو اداره گفت نه صفحه کاغذ نمیتونم، تو کاغذ تو مال اداره است، انقدر این ذهن پاکی داره. هیچ مخالفتی با هنر من نداره، اما شناخت خوبی هم که خیلی با هم نزدیکیم از لحاظ اخلاق. ولی خب طبیعی است که من دیدگاه علوم انسانی و جامعه شناسیم قوی تره. با همین چیشون مدیریت رو خوندم ولی یا برگم خوندن، چون الکترونیک خونده بودن، ولی خب من کار عملی کرده بودم. دیدم ما مشترکات کامل میشه. من نمیدونم، من خیلی سعی کردم تجربه بکنم با خانمم که زندگی احترام بذارم براش. حتی اشتباه هم کردم، اشتباهی که تو زندگیم کردم ازش شرمنده‌ام واقعا. چه سالی با هم ازدواج کردین؟ از کنم خدمتتون بله 1366 16 مرداد. میشه بگین که مهمترین روز همه عمرتون یا تعیین کننده روز عمرتون کی بوده، کجا بوده، چی بوده؟ خیلی براتون تعیین کننده است. روزای شاد خیلی زیادی نداشتم. بگم براتون، باز میریم دنبال زندگی خصوصی خودم. حدود 1 ماه قبل مثلا این خیلی حادثه خیلی شادی بخشی بود برای من در این غم. مثلا نتیجه آزمایشی که به ما داده، تو آزمایشایی که خانمم میکرد دکتره گفت باز دوباره بری اسکن بکنی. نمیدونم، رفتیم با ناامیدی. نتیجهشو خودم میرفتم دیگه، خانمم نمیرم. اون روز من خیلی اعصابم خورد بود که ساعت 2 میرم و نتیجه رو بگیرم. شما فکر کنید که یه پام میومد یه پام میرفت و خیلی ناامید بودم. خیلی امید خیلی کمی داشتم. رفتم اونجا گفتم نتیجه رو میدم. یه خانم خوبی هست اونجا. اون ورداشت و گفت دفترچت اینجاست. گفتم نه، باز بی ماشین موندم. گفت دفترچه رو دفعه دیگه بیار بنویسم. بعد گفتم خب نتیجه چیه خانم؟ این از اونجا در آورد خون. گفت مثل سال گذشته هیچ تغییری نکرده. ببینید این لحظه باور کنید میخواستم بگیرم ببوسمشون خانم. دنیاییه من هیچ نمیتونم اندازه گفتم میرم دفترچه رو میارم همین الان. اولین کار کردم تلفن زدم به فلان. هیچی نشده، میخونم برات. خوشحال شد. یعنی 1 دقیقه زودترم میخواستم بجام. ما با شادی رفتیم پیش دکتره. این خیلی، من نمیدونم اندازه بگیرم مثلا با پول و پله و اینا، نه نمیتونم، واقعا نمیتونم، چون بحث هنری نیست. بیشتر با همین وضعیت که برای خانمم پیش اومده ما مجبوریم هر هفته بریم طبیعت. بیشتر میرم کوه و طبیعت پیاده روی میکنیم، باد و سرما و نمیدونم گل در میاد و من اونجا با هم عاشقانه صحبت میکنیم و عشق میکنیم. آره خیلی لذت میبرم و خانمم خیلی لذت میبره. دوباره متولد شده. اینقدر طبیعت نمیرفتیم، اینقدر با هم تنها نبودیم، اینقدر همدیگه رو دوست نداشتیم. خیلی و من اقرار کردم اون روز، گفتم ببین ما خوشبختیم. گفتم بهش و اون لحظه هایی که تو طبیعت تنها بود. من رادیویی نمیبرم کوه و موسیقی طبیعت. گفتم ببین این دوتا با هم چقدر عاشقانه صحبت میکنن. گنجش رو ببین، این باش با هم صحبت، اون به این جواب میده. ما اینا رو حس میکنیم با هم.
این به نظر من بهش میگفتم زندگی اینجاست. زندگی عجیب غریبی، اون شعر فروغ دیگه. زندگی عجیب غریبی نیست. انسان میتونه میگم مگه تو این دنیا جایی نیست یه اتاق 6x4 ما بریم زندگی بکنیم؟ ول کنم را. خانم من شبها خورخور میکرد. بیدارش میکردم که من نمیتونم بخوابم چون حساسم. مریض چه شد؟ صداش در نیامد. بیدار بود. درد میکشیدم که کاش خورخور بکن. حالا خورخور میکنه بیدارش نمیکنه. من اینجا نیومدم واقعا مرزی خانه بکنم، حقیقت رو میگم. این آدم با پوست و گوشتش احساس میکنه ضعیفم، آره عاطفیم. چیکار کنم خودمو بکشم؟ من نمیخوام قهرمان بشم. میتونستم عاطفه نداشته باشم. میتونستم ضد انسان باشم. این واقعیت امروز سر من اومده. کارشم میکنم واقعا عاشقانه کار میکنم. من نمایشگاهی که حالا کار میکنم 1 سال کار میکنم. انسان معلق، انسان منفجر شده، انسانی که تکلیفش روشن نیست، انسانی که انسان رو میکشه. من نخواستم و اصلا زشت، یا این انسان مسخ شده. انشاءالله من ساربان نمایشگاه میذارم و خیلی دوست برای فروش هم نیست. وقتی به فروش فکر میکنم میگم خب پول ندارم. این همه کار، این همه درس گفتن، کار کردن همش. من نمیتونم دلال بشم. کلاش نمیتونستم بشم. بلد نیستم. کاش منم نمیخوام شارلاتانم بشم. هیچ زندگی من شد. خانمم با اون درکش، مریضیش، تنها شیمی درمانش میرفتم. درد کشیدم، شبای نخوابیدم. گفتم هیچی نمیخوام، سلامتی. از خدا گفتم سلامتی. خب اینا همشون و رفتیم طبیعت. همه گفتم امتحان، مثل این که جهان هست که منم با امتحان میدم، ولی من همیشه شکرگزارم. نمیدونم از یه دیدگاهی، یعنی ممکنه خیلی عقل گرا باشن، نمیدونم مشتبه دیگه بگن یعنی این چرند میگن، ولی میخوام آخه بتونم زندگی بکنم، ادامه بدم. آخه اون سختی ها بس به چی پناه میبردم اون شبها را، اون روزها. 6 بار من خانمم شیمی درمانی شد، شوخی نبود. من میرفتم پیشش میآوردم، شوخی نبود. هر آزمایشی که میرفتیم نتیجهشو بگیریم. بحران‌هایی بود که واقعا نمیدونم، اینا داستان‌هایی است که تو زندگی من پیش اومد و تصوری هم نداشتم که به این روز بیفتم. و این نقاشی‌ها وقتی می‌بینید چرا زشت می‌کشید، چرا وحشتناک می‌کشید، چرا ناامیدی. خب چیکار کنم، این دنیای منه. ولی آینده اگه که کار منو ببینن، بفهمند در این دوران چه گذشت. من صورت مثالی هستم، نمونه‌ای هستم از جامعه‌ای که درش زندگی میکنم. من کاری ندارم، ممکنه کار من اشتباه باشه، اندامو درست نچشیدم، ولی دردمندانه چشیدم.
اون چیزی که حس کردم. دو سال گذشت. باورم نمیشد که از کنار من میره. ولی واقعا از 92 که ایشون من متوجه شدم که مریضه، منم کنارش بودم و بهترین دوران، عاشقانه ترین دوران زندگیم هم همین مدت ها. تمام دورانی که با هم بودیم حدود 29 سال یه طرف، ولی این چند سالی که با هم بودیم بعد از مریضیش یه وضعیت دیگه ای داشتم. شبا هی بیدار می شدم نگاش می کردم، نه دمار خوابه. خب منم بیشتر درد می کشتم. تمام آزمایش هاشو من می رفتم می گرفتم، تمام بیمارستان ها اینا. من تا لحظه آخرش تمام پذیرایش بودم، پرستار نیاوردم، خودم رسیدم، هر کاری کرد. یعنی دیگه لاغر شده بودم، ولی میگفتم تو تمام عمرت اینجوری هم باشه تو رخت خواب، من خدمتت هستم. و راضی بود از من، هنوز کنارم، کیفم عکسشو دارم، تمام زندگی.